بریم به تل‌آویو، همراه بشیم با همکارم بابک اسحاقی. بابک، ابتدا برای ما بیشتر از جزئیات صحبت‌های نتانیاهو بگو. نتانیاهو در هر حال بیشتر پیامش در رابطه با غزه برای آمریکایی‌ها بود، برای ایالات متحده بود که خواهان بگونه ای پایان جنگ و همچنین جایگزینی حکومت خودگردان فلسطینی بر نوار غزه به جای حماس هستند. آقای نتانیاهو با قدرت این را عنوان کرد که به هیچ عنوان جنگ را به این زودی‌ها به پایان نخواهد رسید. جنگی که به گفته آقای نتانیاهو ماها به طول خواهد انجامید، تنها زمانی به پایان خواهد رسید که حماس نابود بشه، و او به قربانیان این جنگ قول داد که دست از جنگ نخواهد کشید مگر اینکه به اهداف اون که پایان دادن به حکومت نظامی و سیاسی حماس هست و همچنین کشتن تمامی رهبران حماس و آزادی گروگان‌ها برسه. او گفت آتش رو اگر ما قبل از پیروزی قطع بکنیم، در حقیقت به امنیت خودمون صدمه زدیم و نشان دادن ضعفی هستش که امکان داره دوباره 7 اکتبر دیگر را رقم بزنه. او گفت در هر توافقی که در آینده به وجود بیاد، مسئولیت امنیتی نوار غزه در دستان اسرائیل باقی خواهد ماند. او بار دیگر مخالفت خودش را با اینکه محمود عباس حاکم بر غزه بشه پس از جنگ اعلام کرد. آنچه که به گفته آقای یائیر لاپید، یکی از مخالفان و رهبر اپوزیسیون آقای نتانیاهو، مسئله ای هستش که آنچنان هم به این سادگی انجام نخواهد شد. به گفته آقای لاپید، او فکر نمی کند که در غزه کشور فلسطینی تشکیل بشه. با این حال آقای لاپید میگوید که اگر تشکیلات خودگردان فلسطینی بتونه که یک اصلاح واقعی در موضع تحریک به تنفر و فساد انجام بده، این امکان وجود داره که بتوان از اونها به عنوان دستگاهی غیر نظامی برای مسئولیت پذیری در غزه استفاده کرد. به قول آقای لاپید 26 هزار نفر در غزه هستند که الان دارن حکومت را اداره میکنند. لحاظ غیر نظامی میشه از اونها به عنوان حاکمان غزه در آینده استفاده کرد. بابک، 105مین روز جنگ اسرائیل و حماس، همین الان میبینم که وزارت بهداشت حماس گفته که 24762 فلسطینی کشته شدن. آخرین تحولات امروز رو هم لطفا برای ما بگو. ادامه داره و اسرائیل امروز نام یکی دیگر از کشته‌های سربازان خودش را اعلام کرد. بیشترین فشار بر جنوب نوار غزه بر خان یونس هستش، جایی که به گفته ارتش اسرائیل هم گروگان‌ها و هم رهبران حماس در زیر زمین در تونل‌ها پنهان شده‌اند. تا کنون تونل‌هایی که گفته شده در اون یحیی سنوار و محمد دف بودند و اسناد و مدارکی جمع کرده اسرائیل که اونها در اونجا بودن و فرار کردن را اسرائیل کشف کرده و پیشرفت خودش را به سوی جنوبی ترین مناطق در نوار غزه ارتش اسرائیل ادامه میده. جنوبی ترین مناطق منظور نوار فیلادلفیا هستش رضا، جایی که مرز بین نوار غزه و مصر هستش و جایی که اسرائیل میگوید که در اونجا بسیاری از سلاح‌های حماس در این سال‌ها وارد شده. اما در شمال هم ارتش اسرائیل امروز بار دیگه مواضع حزب الله لبنان را مورد هدف قرار داد. به گفته شبکه‌های لبنانی، ارتش این کشور 12 حمله هوایی به منطقه‌های روستایی در رامیه انجام داده. همچنین پهپادهای ارتش امروز 6 حمله به مناطق التویری، کنین و بیت یحون در جنوب لبنان انجام دادن. یک بار صدای آژیر خطر هم در اسرائیل شنیده شد. در جنوب اسرائیل صدای آژیر خطر تقریبا ساعت‌ها هستش که شنیده نشده. تنها دیروز بود که یک بار توانست که حماس یک موشکی به سوی جنوب اسرائیل پرتاب بکنه. وزیر دفاع اسرائیل آقای یوآف گالانت هم در رابطه با نبردها گفت ما متحد هستیم که ساکنین شمال و جنوب اسرائیل را به خانه هاشون برگردونیم و اگر با مسائل دیپلماتیک نشد، این کار را با زور نظامی انجام خواهیم داد. بابک اسحاقی، همکارم از تل‌آویو، ممنونم. همزمان با صحبت‌های بابک، تصاویر زنده از مرز لبنان و اسرائیل رو هم با
هم بدیدیم.